بنیامین نتانیاهو دوشنبه در حالی در این جلسه حزبی شرکت کرد که رسانه‌های کشورش با یک زلزله خبری صبحشان را آغاز کرده بودند. خبری که به این جلسه هم راه پیدا کرد. و یکی از همحزبی‌های آقای نتانیاهو خطاب به او گفت: شنیدیم که شما به عربستان سفر کرده اید. دوستان، در تمام این سالها من هرگز درباره این چیزها اظهار نظر نکردم و الانم نمیخوام این کارو بکنم. فقط میتونم بهتون اینو بگم که در تمام سالهایی که نخست وزیر بودم از هیچ تلاشی برای قدرتمندتر کردن کشور اسرائیل و گسترش حلقه صلح دریغ نکردم و خدا رو شکر با امارات و بحرین و سودان موفق شدیم و امیدوارم این حلقه در آینده همیشه گسترش پیدا کنه. به گفته رسانه‌های اسرائیلی، آقای نتانیاهو دیشب به شهر نیوم در شمال عربستان پرواز کرده و در آنجا در حضور مایک پومپئو وزیر خارجه آمریکا با محمد بن سلمان دیدار کرده. حتی روزنامه هارتس با انتشار گزارشی نوشت که اطلاعات وبسایت‌های رهگیری هواپیما نشان می‌دهند که یک جت اختصاصی دیشب از تل آویو به عربستان پرواز کرده. به نوشته این روزنامه، این جت پیشتر چندین بار توسط بنیامین نتانیاهو استفاده شده. اما ساعتی بعد از انتشار این خبر، وزیر خارجه عربستان با انتشار توییتی چنین رخدادی را تکذیب کرد و نوشت که در جریان ملاقات‌های دیشب در شهر نیوم فقط آمریکایی‌ها و سعودی‌ها حضور داشتند. برخلاف نتانیاهو، آن قسمت از خبر که مربوط به حضور وزیر خارجه آمریکا در عربستان است، کاملاً علنی بوده. او در این سفر با محمد بن سلمان ولیعهد عربستان دیدار کرد و تصاویر این چنینی هم از سوی حکومت عربستان منتشر شد. و البته بر اساس اطلاعات رسانه‌های اسرائیلی، جت اسرائیلی دقیقاً همزمان با این دیدار به مدت حدود 4 ساعت در شهر نیوم بوده و بعد به اسرائیل برگشته. برای مایک پومپئو که در دوران وزارتش دست کم 3 کشور عربی و مسلمان با اسرائیل روابط رسمی دیپلماتیک برقرار کردند، سفر به عربستان رویداد خارق‌العاده‌ای نیست و اتفاقاً او با انتشار توییتی به سابقه دیرینه روابط کشورش با ریاض اشاره کرد. اما اگر واقعاً آقای نتانیاهو به عربستان سفر کرده باشد، این نخستین سفر یک مقام اسرائیلی به سرزمینی است که زمانی سردمدار مقابله با اسرائیل محسوب می‌شد و در سال 2002 نیز با ارائه طرح صلحی همه کشورهای عربی را ملزم کرد که تا زمان تشکیل کشور فلسطین روابطشان را با اسرائیل عادی نکنند. کیوان حسینی، بی بی سی. منشأ امیر تحلیلگر مسائل سیاسی اسرائیل و سردبیر پیشین بخش فارسی رادیو اسرائیل از همین کشور با ماست. آقای امیر، واکنش آقای نتانیاهو رو دیدید؟ به نظر شما این سفر اتفاق افتاده یا نه؟ من سردبیر امروز رادیو پیام اسرائیل هستم. مسلمه طبق تمام اطلاعاتی که ما به دست آوردیم این سفر انجام شده. کاربران شبکه‌های اجتماعی در اسرائیل که هوبیشون، علاقمندیشون دنبال کردن و رصد کردن پروازهای هواپیما در منطقه خاورمیانه است، اونها بودن که اول این خبر رو منتشر کردن. من این احتمال رو هم میدم که برخی از افراد از داخل دولت آقای نتانیاهو علاقه داشتن که این خبر انتشار پیدا بکنه ولی به اسم دولت نباشه و چون بهره‌برداری‌های سیاسی درش هست و علاوه بر این هشداری است به حکومت اسلامی ایران که ببینید از تهدیداتون دست بردارید و ما تنها نیستیم. الان سیاست دولت پرزیدنت ترامپ در طول 4 سال اخیر، به ویژه 1 سال اخیر، این بوده است که همانند دوران جان فوستر دالس که آمد در برابر اتحاد شوروی و در اوج جنگ سرد پیمانهای ناتو، سنتو و سیتو رو برپا کرد، الان آقای پومپئو و پرزیدنت ترامپ هم خواستن و تلاش کردند و تا حدود زیادی موفق شدند که یک کمربند امنیتی در برابر حکومت ایران در منطقه ایجاد بکنند و احتمال در علت اینکه خیلی فوری و با عجله به آقای نتانیاهو گفتن تشریف بیارید این بود که آقای پومپئو به پایان سفرش رسیده و تمام توافق‌ها انجام شده. دولت عربستان و شخص بن سلمان، محمد بن سلمان و فرهان وزیر خارجهشون یک پرسش‌هایی رو مطرح کرده بودند و یک اعتراض‌ها یا مسائل رو مطرح کرده بودند که آقای پومپئو لازم دید که با آقای نتانیاهو بگه
بیایید که هر چه زودتر کار رو یک طرفه بکنیم. تا چه حد این گفتگوها با موفقیت روبرو شده متاسفانه ما اطلاع کافی نداریم. احتمال دارم مطرح شده بود روز جمعه در رسانه‌های اسرائیلی مبنی بر اینکه عربستان و اسرائیل در پی این هستند که تا پیش از پایان ریاست جمهوری دونالد ترامپ حملات نظامی احیانا علیه ایران انجام بدن. آیا شما این سفر رو در راستای اون گزارش ها میبینید؟ مسلماً نه، من احتمال جنگ رو منهای صفر میدونم. البته گزارش های بسیار زیادی در روزهای اخیر منتشر شد، از اون رایزنی که در کاخ سفید به عمل آمد، از بمب افکن های B-53 که به خاورمیانه فرستاده شد، از سخنان آقای الیوت ابرامز که گفت تمام گزینه ها روی میزه، از سخنان آقای پومپئو که گفت همه فشارهای حد اکثری ادامه خواهد یافت، و سخنان فرمانده سنتکام و غیره، اینا تمام نشون میده که وضع خیلی بحرانیه و خطر جنگ وجود داره. ولی من تمام اینها رو نفی میکنم و تصور میکنم که خطر جنگ منهای صفر خواهد بود، مگر آنکه افرادی یا نهادهای غیر مسئول در خاورمیانه و تحت فرمان حکومت اسلامی ایران در صدد برایند که یک توطئه رو انجام بدن، یک خونریزی رو مرتکب بشن که ایالات متحده چاره نخواهد داشت که برای حفظ حیثیت خودش بیاید و واکنش نظامی نشون بده. اگر چنین اتفاقی نیفته، احتمال بروز جنگ در 2 ماه آینده منهای صفر است. متشکرم از شما منشأ امیر، تحلیلگر مسائل سیاسی اسرائیل.